امیرالمومنین برای هر کسی که هر کسب و کاری داره یه سفره پهن کرده برای همه. من خوبی میخوام برای همه، شما از خدا بهترین ها رو طلب دارم. محسن جان، یه سری از مهمونای عزیز رو که خب من چهره هاشون رو میشناسم، حق استادی به گردن من دارن، من با افتخار شاگرد این عزیزان هستم که بهشون سلام میکنم. بعضی از چهره ها رو میبینم که سمت‌های ارزشمند و خوب و کلیدی در سطح شهر دارن. به شما هم خدا قوت میگم، همچنین در حوزه استان. خواهران محترمم، سرکار خانم ها، خیلی خوش آمدید. ولی بعضی از چهره ها، جناب آقای قائدی ها، چون شما استاد من هستید از شما رخصت میگیرم و میگم که جناب آقای قندهاری سلام محضر شما میکنم، معلمین عزیز و شریفی که دوستتون دارم. بعضیا یه طوری الان دارن نگاه به من میکنن، اینو صادقانه میگم، انگار 99% مشکلات مملکت و حوزه منابع انسانی شرکتشون زیر سر منه. ببینید من همراه با مردمم، همگام با مسئولین. الان خدمتگزار شما، اگه اینجوری با اخ بخواین نگاه کنین اصلا حضرت عباسی کار پیش نمیره. گفتیم دست بزنید، یه دوتا دست بزنن و تمام شد. ما یه کار ارزشمند ملی بعد از 20 سال تفکر روش داریم و شما باور کنید عامل قطعی برق من نیستم، اینطور که شما نگاه میکنید یه احساسو دارم. بعد هر عزیزی هم میاد اینجا اون حس بده گاهی موقع بهش دست میده، چون شما اینطوری دارید او رو دنبال میکنید. من پیشنهاد میگم که اینطوری اگه دنبالش کنید شاید دلش بیشتر بیاد حرفای دل و قشنگی بزنه و بدن هم قطعا خواهد نشست. من همین اول کار، چون روز عید و ایام جشن اول ماه هم هست، دوست دارم که با لبخند ما بقیه برنامه پیش بره. خواهشم از شما اینه، همتون رو میخندونم، تو کسری از ثانیه هم این کار رو انجام میدم، به شرطی که 6 ثانیه با من همراه باشید. هر کی هر کجا نشسته با محبت یه نگاه به دوتا بغل دستی عزیزش بکنه. همین الان دیدی چه خوب شد؟ ای خدا، آقای طراح کسی نیست کنارش. به خود خدا صورتاتون خوشگل تر شد. سلام بر ماهتون، چطور آقا؟ نگاه کردید همه خیلی صورتتون خوشگل تر شد. تا انتها همینجوری باشیم. حالا آدم های با شخصیت و با کلاس و بی‌نظیرا و آدم حسابی هایی که دور هم جمع شدید، یه دست بی‌نظیر و شایسته با لبخند بزنید. حالا صبحمون شروع شد، به خیر باشه. ویژه برنامه آیین رونمایی از طرح ملی خدمات رفاهی اعتباری کارکنان ایران. تا من حرف میزنم شما دست رو بزنید، این قول ما فعلا خوبه. میزبان شرکت هادیان اقتصاد پارس هب و شرکت تنین ارتباط 8 بهشت تاها، بزرگترین شرکت تامین نیروی انسانی کشور. به افتخار خودتون ممنون. و مهمونای عزیزم، مدیران محترم ارشد سازمان‌های دولتی و خصوصی، همچنین نهادها، مدیران محترم منابع انسانی، مدیران رفاهی و اداری، فرهنگیان، فرهیختگان، پژوهشگران علوم نوین، رؤسای اتحادیه‌ها، انجمن‌های صنفی، اعضای محترم اتاق وزین بازرگانی و همچنین اتاق ارزشمند اصناف، خیلی خوش اومدید. با ادب از هرچه بگذریم سخن دوست و صاحب خانه قطعاً بهتر و خوشتر است. فرا میخونم به جایگاه مدیرعامل محترم شرکت تنین ارتباط 8 بهشت، جناب آقای مهندس ستاری. چقدر خوبین شما، چقدر با لبخند همراهی میکنی، چقدر تا موقعی که نفر میاد مستقر بشه شایسته دست میزنی. به دورتون بگردم.